खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां, होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। हो हारा दिल सजना वे, हारा दिल सजना वे, ओ सजना वे। معذرت میخوام، یهویی خوابم برد. عیبی نداره، استراحت کنی. سرمش هم تموم شده. اومده بودم تا سرمش رو از دستش بکشم. عزیز دلم. راستش من شیفت کاریم تموم شده. با خودم گفتم بیام ببینمش. حالا کوچولو چطوره؟ خیلی ممنون. راستش میدونین زیبا قبل از ازدواجش تو محله ما زندگی میکرد. اون بهم گفت که خب همسرتون فوت کرده. معذرت میخوام. در ضمن شما خیلی قوی هستین که مراقب این بچه ضعیفین، اونم بدون مادرش. خدا بهتون قدرتشو داده. وقتی مشکلی پیش بیاد خدا قدرت و نیروشم بهمون میده. شما فقط دعا کنین که دوباره پامون به بیمارستان باز نشه. من اصلا از اینجا خاطرات خوبی ندارم. انشالله همینطور میشه. انگار که حالش خوب شده، از قبل بهتره. اما بازم بهتون میگم فردا حتما پیش یه متخصص ببرینش. بله حتما. سمی؟ چطوری عزیزم؟ از اینکه براش وقت گذاشتین خیلی ممنون. کاری نکردم. خب فردا همو میبینیم. مراقب خودتون به باشید. سلامت برید. اگه مشکلی پیش اومد میتونید پرستار رو صدا کنید. خیلی ممنونم. سمی؟ پسر بابا، حالت چطوره قربونت برم؟ خوبی عزیزم؟ که اینطور متوجه شدم. اون بچه خودتونه؟ نعمت خداونده. ببین آبجی، من کسی نیستم که تو هر خونه ای کار کنم. من خودم 3 بچه قد و نیم قد دارم. فقط وقتی تقدیرت خراب شه آدم مجبور به هر کاری میشه. اون وقت تکلیف بچه‌های خودت چی میشه؟ اینجا که باید تا دیر وقت بمونی. خب من اونا رو پیش مادر شوهرم میذارم. چاره دیگه ای ندارم. شوهرم سبزی فروشی میکرد. یه روز تو انفجار مرد. من بدبخت برای آخرین بار حتی نتونستم صورتشو ببینم. گفته بودن که دولت کمک میکنه، اما تا به امروز ما هیچ کمکی ندیدیم. دولت فقط حرف میزنه، عمل نمیکنه. دیگه این اجبار منو تا در خونه شما کشونده. من خیلی خوب از بچه‌تون مراقبت میکنم. از این بابت خیالتون راحت باشه. فقط نمیتونم شب تا دیر وقت بمونم، اما صبح رو زودتر میام و فقط 12,000 تا میخوام. به همه کارهای بچه رسیدگی میکنم، لباساشو میشورم، خودشو میشورم و به همه کاراش میرسم. خب بگو ببینم تو موبایل داری؟ باید صبر کنم تا بابام بیاد با خودش حرف بزنم، اون وقت بهت خبر میدم. تو شماره تلفنتو بده، با پدرم که حرف زدم خبر میدم. حتما شما به این شماره زنگ بزنین و به هم خبر بدین. شاید قسمت شد برای شما کار کنم. خوبه، میتونی بری. این کار حتما قسمتش میشه، چون بابایی محاضره برای پسرش هر کاری بکنه. دقت کردی آبجی؟ برای پسرش به جای حقوق 12,000 میده، ولی اینکه برای مامانم یه خدمتکار ساده بگیره سختش بود. آبده، مامان با خدمتکار مشکل داشت، نه که بابا. ببین آبده، لطفاً اینقدر بدبین نباش. اگه اینجوری پیش بری زندگی برات سخت میشه. زندگی همین الانم سخته آبجی.
قراره بیشتر از این سخت باشه. بده. من چی کار کنم با این دختر؟ باید بین انرژیتون آفرین گفت. همه یه شب اینجا شیفت بودین و الانم میرین کلینیک. زودتر کارتون رو تموم کنین و یه خوردن بخوابین. ای دختر چی بگم؟ از بس ورم چشمامو پنهون کردم. حالا خوابم هم یه جایی پنهون شده. در عوض روزایی که مرخصی دارم تمام وقتمو توی خواب میگذرونم. راستی قرار شد امروز بازار روز برین یا پاساژ؟ دارم فکر میکنم بازار برم ببینم چی میشه. میشه برای منم یه شال بگیرین؟ این خیلی قدیمی شده. مامانم جنس شالا رو نمیشناسه. فقط شال لازم داری، یه چیز دیگه هم هست؟ نه فقط همینا میخوام. باشه اگه چیزی یادت اومد برام پیام ممنونم. بفرست. گوش کن، اون مریض روبروی خیلی حالش بده، فشار خونش هم حتما چک کن. برو بهشون سر بزن. پاشو دیگه. شما به تنبلی عادت کردین. زود پاشو. فعلا خداحافظ. سلام علیکم. علیکم السلام. پیاده کجا میرین؟ خب ماشین پیدا نکردم. گفتم جلوتر برم شاید ماشین پیدا بشه. اشکالی نداره، سوار شین، من میرسونمتون. نه خیر، شما رو بی خودی به زحمت نمیندازم. این چه حرفیه؟ به این بهونه زیبا رو هم میبینم. خیلی ممنونم، خیلی لطف کردین. بیا سمی پسر. سمی جون چطوری عزیزم؟ خب بریم. مامان چیه؟ من میرم بیرون. کجا؟ خونه یابده. لازم نکرده اونجا بری. خیلی دختر بیادب و بد اخلاقیه. ازش دور باشی برات بهتره. در ضمن هم نشینی با اون دختره بیادب برای تو مطمئنا هیچ منفعتی نداره. اگه به خاطر اون طفل معصوم نبود قسم میخورم برای یه لحظه هم پامو توی اون خونه نمیذاشتم. ببین ابرار، زندگی فراز و نشیبای زیادی داره، اما نباید تاثیراتش روی روابط و نسبتمون بیاد. تو رفته بودی بیمارستان، حداقل به من زنگ میزدی، یا من میومدم یا راهم. حداقل این کارو که میتونستم بکنم. تو از اولم خیلی به من لطف داشتی. من حتی نمیتونم اونا رو جبران کنم. تو فقط برام دعا کن داداش. بعد از اینکه شکفته تنهام گذاشت زندگیم کلاً به هم ریخته شد. اصلا نمیفهمم باید چی کار کنم. ابرار، من چند وقتیه که میخوام باهات صحبت کنم، ولی شجاعتشو نداشتم که بهت بگم. ببین، تو باید از غم شکفته بیرون بیای. این کافی نیست که فقط کنار بچه هات باشی. تو باید براشون خیلی کارا بکنی.
من شنیدم که از دفترم مرخصی گرفتی. با مرخصی گرفتن چی میشه؟ بالاخره باید برگردی. اینجوری پیش نمیره. صداشو میشنوی؟ این بچه حتی نذاش برای شکفته سوگواری کنم. الان میام. میدونی زیبا، وقتی مردم این حرفا رو میزنن که زن به انتظار مرد نشسته، بچهش به راهشه، به خاطر اون خودشو خوشگل میکنه و همه عمرشو به پای اون میگذرونه. راستش این حرفا خیلی کتابیان و نمیتونم قبولشون کنم. خب فهیمه، تا حالا نشده کسی با این خصوصیات بهت نگاه کنه؟ آخه تو تمام شب و روز کارت نشست و برخاست با این مرداست. شاید برای همین نظر هیچ مردی رو به خودم جلب نکردم، مخصوصا مردایی که زنای گوشگیر و خونه نشین رو دوست دارن. اما میدونی زیبا، اگه میشد مردی توجهش به این جلب میشد، دلش که هیچی، خونه‌ش رو آباد میکردم. یکی نه بلکه 4 تا بچه میخواستم، دوره برام خیلی شلوغ میشد. بعد میدیدی چه زندگی میکنم. پس تو میخوای تمام عمرتو با بزرگ کردن بچه‌های خواهرت بگذرونی؟ هنوزم فرصت هست فهیمه. فکر کردن در مورد خودتو شروع کن. این آدمایی که تو رو تاج سرشون کردن فقط به خاطر پول تو رو میخوان. تو اگه بهشون پول ندی تو رو از سرشون میارن پایین و به زمین میزننت. حتی به خودشون هم زحمت نمیدن ازت خبر بگیرن. راست میگی، همه این حرفا رو میدونم، اما چیکار کنم؟ وقتی در مورد خودم فکر میکنم افسردگی میگیرم. زمان با ایستاده هیچی نمیگذره. برای همین 2 جا کار میکنم که هم دلم و هم حواسم پرچه تا ناراحت نشم. گوشم فهیمه، یه چیزی همین الان به ذهنم رسید. گزینه خوبی برای اون میشه. ببین خداوند این به بندش اشاره میکنه. میدونی داداش ابرار خیلی آدم خوبیه. همین حرفو من چند روز پیش بهش گفتم که داداش ابرار توی خونتون به یه زن فهمیده نیاز دارین و همین حرفو هم به تو میگم. همین که آدم خوبی مثل داداش ابرار نصیبت میشه، هم یه خونه زندگی درست حسابی، زندگیت هم سر و سامون میگیره. فهمیدی؟ مگه تو دیوونه شدی زیبا؟ ازدواج کنم؟ چرا ازدواج کنم؟ آزادیمو از دست میدم. نه خیر، من آزادیمو دوست دارم، نمیتونم از دستش بدم. ازدواج؟ ببین دختر، من اگه میخواستم ازدواج کنم به وقتش میتونستم و الان چند تا بچه قد و نیم قد داشتم. حالا هم نمیخوام. عجبا، برای خودم دردسر درست نمیکنم. تو منو خواهرت بدونی یا دوستت، ولی من میگم وقتی زن آزادی داشته باشه اون باعث بدنامیش میشه. تو ازدواج کن و زندگی تو سر سامون بده، شب و روزت پر از آرامش میشه. بعدش هم از اون خونه خوشت میاد، هم از آرامش اون خونه. زیبا، خودت فکر کن، عقل داشته باش. اون الان خودش رو تو دختر جوان داره. چرا باید با من ازدواج کنه؟ مگه خاطر خواهی منه؟ بگو چرا؟ دیوونه، تو این چیزا رو بسپرش به من. خب تو مطمئن شو و با فکر و دقت تصمیم بگیر. داداش ابرار مرد خیلی خوبیه. اون شکفته رو همیشه خوشحال نگه می داشت.
اون 2 دخترم که باید ازدواج کنن و برن. میمونه پسر کوچیکه، اونم همیشه عصای دستت میشه. حرفم فکر کن فهیمه. پسر گلم عزیز بابا، چشاتو ببند بگیر بخواب عزیزم، قربونش برم من. چشاتو ببند خوابای خوب ببینی بابا جون. بخواب عزیز من، بخواب ننازه من، بخواب پسر من، بخواب عزیزم، قربونش بره بابا. بخواب گل من، بخواب عزیزم، بخواب پسر بابا، خوشگل من، بگیر بخواب، چشای قشنگ تو ببند، بخواب عزیز من، لالا لالایی، بخواب بابایی، بخواب عزیزم، فرشته بابا، بخواب گلم. تولدت مبارک، تولدت مبارک. تولدت مبارک. الو عابده، معلوم هست تا این وقت شب کجایی؟ خیلی دیر شده تو که میدونی. اگه دیر کنی من نگران میشم. اگه کار داشتی چرا خبر ندادی ها؟ معذرت میخوام آبجی، من میخواستم بهت زنگ بزنم. راستش بعد کالج اومدیم که تولد کارنو جشن بگیریم. تو خونه جشن گرفتی؟ آره، اون تنها بود، واسه همین هممون اومدیم. عابده، تو حداقل میتونستی به من بگی کجا میری و خونه کی میری. همینجوری سرتو انداختی پایین و رفتی؟ چی شده آبجی؟ چرا اینجوری حرف میزنی؟ در ضمن من بعد از چند وقت از خونه زدم بیرون. دلم نمیخواست به خونه برگردم، برای همین اومدم خونه کاره. حالا هم بذار من از استرس و تنش دور باشم. عزیز بابا، قربونش برم، بخند عزیزم. عابده الان میاد؟ این چه وقت اومدن از دانشگاه است؟ خدا رو شکر. پس به چیزای دیگه ای هم توجه میکنید. تایم کالج عابده، دیر اومدنش خوبه. حداقل یادتون اومد که ما 2 تا هم دختراتونیم. من دخترامو فراموش کردم یا شماها منو؟ شماها که دارین این روزای سخت زندگیمو میبینین و حتی رغبت نمیکنی به این طفل معصوم نگاه بندازین، انگار این گناه کرده. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. آبجی، گریه کردن تو تقدیرشه. تنهاش بذار. تو یکی با من حرف نزنی، این برات بهتره.
وای وای وای. سمی اینجا رو ببین بابا برای چی آورده. وای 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 عزیز دلم، اگه مامانت می بود حتما اون این کارو برات میکرد. نه پسرم عزیزم گریه نکن. اگه مامانت بود اون این کارو برات انجام میداد. اینو ببین بابات برات چی آورده. گریه نکن گریه نکن گریه. دخترم همه یه روز گریه میکنه. از داداش آذر اینو سفارش دادم که شاید کمی آروم بگیره. میتونین براش مامان بگیرین. بدون مامان که آروم نمیگیره. فرق ما با همینه که شما گریه های ما رو نمیبینین، اما تا این صداش در بیاد میشنوین. تو درست میگی. من دیگه حتی کلمه‌ای ندارم از خودم دفاع کنم. من که شنیده بودم خواهر بزرگ مثل مادر آدمه. تو چه جور خواهری هستی؟ این بیچاره گریه میکنه، بیقراری میکنه، ولی تو حتی یک نگاه هم بهش نمیندازی. اون عابده که کوچیکه، نادونه، هنوز نمیفهمه. عابده نفهم نیست بابا. اون از هممون احساسی تره. عزیز دردونه مامان بود. میدونستین که اون دنبال یه راه فرار از این خونه میگشت. امروز رفته بود خونه دوستش چون دلش نمیخواست به این خونه برگرده. من چیکار کنم؟ چجوری دلتون رو به دست بیارم؟ اون زمان که تو زلزله همه خانواده‌مو از دست دادم انقدر تنها نبودم که الان هستم. حتی نمیتونه درست حسابی نفس بکشه. مادرت اینو برای من جا گذاشته و من نمیدونم چی کار کنم. میدونی من مراقبت از بچه رو بلد نیستم. چی کار کنم؟ این تصمیم خودتون بود. شما پسر میخواستین و مامان خوشحالی شما رو. این فقط پسر من نیست، داداش تو هم هست. باهاش چی کار کنم؟ این همون داداشیه که به خاطرش مامانمون کنارمون نیست. میتونین براش یه مامان دوم بیارین، ولی ما چی میشیم؟ مامان ما هیچ وقت بر نمیگرده. وای زیبا، خدا ازت نگذره. دیدی منو هوایی کرد. به به خوشگل شدم. چی بوی بدی میده. ولی آقا ابرار خیلی بوی خوبی میده. اینه. این خوبه. سلام علیکم آقا ابرار. منم داشتم به شما فکر میکردم. آره شما ساعت 4 تشریف بیارین اونجا. شما اصلا نگران نباشین. اول از همه بچه شما رو میذاریم دکتر. بله درسته. خداحافظ.
مادر تو مشکلت چیه؟ روحام خیلی وقت دنبالت میگرده، حالا تو اینجا نشستی. من بهش زنگ میزنم که بیاد اینجا. نه زنگ نزن، من باید برم کتابخونه، عجله دارم. خب با خودش برو کتابخونه، اون خیلی وقت دنبالته و خیلی نگرانته. مگه چی شده؟ حداقل یه چیزی بگو. اون همش دنبالت میگرده و تو از اون پنهون میشی. این روزا رفتار شما دوتا خیلی عجیب شده. بعضی بازی ها قبل از شروع شدن تموم میشن. اینو بهش بگو. ای بابا من چرا بگم؟ تو خودت بهش بگو. این دیگه چیه نوشتین؟ چرا پاک نمیشه؟ این اسم دیگه از دستت پاک نمیشه. عروس شدن یکی از بزرگترین آرزوهای هر دختره، اما فکرشم نمی کردم که اینجوری بخوام عروس بشم. آقا ابرار، پدر شدن و پدر گفتن خیلی راحته، اما مشکلات همش به عهده مادره و این ظلمه که هیچ کسی مشکلات اونو درک نمیکنه. اما به شما باید آفرین گفت. شما هم مادر و هم پدر این بچه این. من واقعا شکرگزار خداوندم که به همین لیاقتو داده مسئولیتشو به عهده بگیرم، وگرنه منو چه به بچه داری؟ درسته، اما ببینین چقدر بچه صبوریه، حتی گریم نکردن. شاید بچه‌ای بدون مادر رو خداوند بهشون صبر میده. خب بعد اینکه آمپولو زدم هم تب میکنه و هم جاش درد میگیره، شاید یه خورده گریه کنه. اگه دیدین خیلی حالش بد شد، اینم داراشه. از هر کدومشون باید نصف قاشق بدین اگه تبش خیلی شدید شد. باشه حتما. خیلی ازتون ممنونم. به خاطر شما کار خیلی بزرگی انجام شد، وگرنه من اصلا یادم نبود که باید واکسنشو هم بزنم. شما یه خورده دیر کردین، اما ایرادی نداره. ببینید این کارت واکسنشه، شما هر بار که واکسنش رو زدین باید توی این کارت تاریخشو بزنین. اینجوری یادتون میمونه. حالا 100% یادم میمونه و فراموش نمیکنم. برای واکسناش هم که حتما پیش شما میام. سمی حالا به دستای شما عادت کرده. اون که درست، اما شما عادتاتون رو خراب نکنید. این کلینیک از خونه شما خیلی دورتره. اگه نزدیک خونتون کلینیکی چیزی هست میتونین واکسنش رو اونجا بزنین. حتما. خیلی ممنونم. آقا ابرار، اگه مشکلی پیش اومد حتما بهم زنگ بزنید. باشه حتما. خیلی ممنونم ازتون. خب چی شد؟ ببینم. من قبول دارم که چند وقت بین من و مومنه هیچی خوب پیش نمیره. درسته که طرز فکر مامانم خیلی فرق میکنه، اما گاهی اوقات درسته. اما طرز فکرش برای من فرقی نداره. این من و مومنیم که با هم زندگی میکنیم، اما اون حاضر نیست این حرفو بفهمه. دختر یه دیوونه. این که خیلی مشکل جدیه. من فکر میکردم حتما بینتون یه سوء تفاهم پیش اومده، اما انگار یه مشکل خانوادگیه. راستش با این مامانای احساساتی که ما داریم، فهموندن بهشون کار خیلی سختیه. من حاضرم که این سختی رو به جون بخرم. از قبل جنگیدم، الانم میجنگم. حداقل با هم همکاری کنه. من باهاش حرف زدم، خیلی تلاش کردم بهش بفهمونم، اما اون گوش نمیده. خیلی لجبازه. میدونی قبل از این که بره چی بهم گفت؟ اون بهم اینو گفت که بعضی بازی‌ها قبل از شروع شدن تموم میشه. از اون بازیایی که حرف میزنه، تو بازی یه طرف نمیبازه، بلکه هر دو طرف میبازن، هم زندگی و هم خوشی. برو بهش بگو اگه اینطوری فکر میکنه پس تموم عمرش باید بشین و گریه کنه. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. شما ببخشید، شما کی هستین؟ من تازه اینجا شروع به کار کردم. شروع به کار کردین؟
شما باید از کارشون شکایت کنین. اینکه به جای شما یکی دیگر را استخدام کردن خیلی بی‌انصافیه. این مردم از نبود شما سوء استفاده کردن. دیگران مشکلاتشون رو پیش ما میارن. بله خیلی ظلمه. ما فریادمون رو پیش کی ببریم؟ با دیدن فریادم مردم جوری بهم نگاه میکنن که انگار دروغ میگم. من چند بار به همه توضیح دادم. درسته که من بچه میخواستم، اما رضایت از خدا بوده، مگه نه؟ آقای ابرار، پسرتون چطوره؟ با دیدنش من باورم نمیشد که اینقدر زود خوب شده. خداوند بهتون نیرو بده. حتی براش مادر هم شدین. خداوند بهش عمر طولانی بده. آمین. دعا کنین عمر طولانی و با سلامتی بهش بده. بقیه دیگه هرچی تو تقدیرش باشه همون میشه. فعلا شما تلاش کنین تقدیرش رو بسازین. اگه شغلتون بمونه اون وقت نیازش هم برطرف میشه. شما میتونین براش دایه یا پرستار بگیرین. در ضمن دختراتون هم بزرگ شدن. بچه را بهشون بسپرین. خودتون هم کار کنین. شما هر جور شده باید از صندلیتون حفاظت کنین. شرایط هر لحظه عوض میشه. گفته بودم اونا همکاری نمیکنن. اما شما بعد فوت همسرتون یه جوری رفتار کردین که انگار نه همسرتون بلکه خدای نکرده خودتون از دنیا رفتین. آقا شما باید اعتماد رئیس رو به خودتون جلب میکردین. واقعا مسخره است. تو این سن باید از یه بچه مراقبت کنم، اونم بچه یکی دیگه. داداش ابرارم از مهربونیم زیادی سوء استفاده میکنه. و این کوثر، اینم که هنوز نرسیده. بذار بیاد درجا خودم از خونه بیرونش میکنم. چه فایده ای داره اینجور دایه ها؟ اینا که اصلا حواسشون به این بچه ها نیست. چه مصیبتیه. پس این گوشی کجاست؟ به داداش ابرار. خدای من. الو داداش ابرار، اگه شما میخواستین دفتر برین حداقل به عابده یا مومنه میگفتین که خونه بمونن. نه دختراتون الان تو خونن و نه اون دایه‌ای که گرفتین. شما برای چی بهش حقوق میدین؟ اون که هر روز داره مرخصی میگیره. ببین داداش ابرار، من خونه خودم 1000 تا کار دارم. من خیلی وقت سمیو بغل گرفتم و نشستم. ببخشید، از خونه تماس گرفته بودن. شاید برای شما این شغل خیلی ارزش نداره، اما برای ما ممکن نبود بیشتر از این صندلی رو خالی بذاریم. به خواسته ی شرکت من این تصمیمو گرفتم. این چه حرفی میزنین آقا؟ با همین شغله که زندگیم میگذره من چطور میتونم ارزش قائل نباشم؟ آقا این پرونده نشون میده باید استعفا بدم. آقا ابرار، این پرونده به خواسته هیئت مدیره آماده شده و بودن یا نبودنتون در شرکت تصمیم هیئت مدیره است. این درست نیست آقا. من مشکلمو بهشون گفته بودم. همسرم فوت کرده بود. حتی بچم تو بیمارستان بود. ICU. گفتین بچه‌تون؟ یعنی بچه‌ی کوچیک؟ آره. موقع تولدش همسرم فوت کردش. آقا من 15 ساله که اینجا دارم کار میکنم. شما چطور میتونین بهم این ظلمو بکنین؟ آقا ابرار، من بهتون هیچ ظلمی نمی کنم. من فقط تصمیم هیئت مدیره رو بهتون میگم. اگه شما بخواید میتونین با رئیس حرف بزنین. من فقط دستورات رو اجرا میکنم. باشه. ممنون.
مامان لطفاً به دانیال بفهمون که ما دیگه اونجا نمیریم به هیچ وجه. باشه آروم باش. تلاشمو میکنم. تلاش مامان. من میگم باید خیلی جدی برخورد کنی. سلام علیکم آقا. من همین الان بچه رو خوابوندمش. از صبح که بغلش کرده بودم و راه میرفتم موندم در حال گریه کردن بود، ولی فکر کنم به خاطر اینه که دلش درد میکنه. شما هم حتما پیش یه دکتر ببرینش. اون اصلا دل درد نداره. تو داری بی خودی از خودت حرف در میاری، فهمیدی؟ سلام پسرم، چطوری؟ ها؟ چشمای اینا کی سیاه کرده؟ کی بهت گفته بود که چشاشو سیاه کنی؟ تو عقلتو از دست دادی؟ این کاری که آدم بزرگا میکنن تو برای یه بچه کوچیک انجام دادی؟ سرمه رو میز آرایش اتاق بود، منم این کارو کردم. وقتی چشمای بچه رو سیاه کنی اون وقت چشمشون بزرگ و بزرگتر میشه. اصلا بزرگ نمیشه، بلکه ضرر داره. تو هم دیگه چشای بچهای خودتو اینطوری نکن. انگاری عقل تو کلت نیست. این چیه؟ چرا این شیشه شیر درش بازه؟ کلن کارتو درست انجام نمیدی. به فکر آرایش و بازیگوشی خودتی یا اون که تلویزیون میبینی. برو ببین کی در میزنه. بیا پسرم بیا. اوه ببین چشاشو چه کار کرده. بیا عزیزم بیا چشاتو ببین چطور سیاه کرده. این دختر خیلی دیوونه است. بذار من پاکش کنم باشه؟ نمیدونم چقدر سیاه زده که اصلا پاک نمیشه. ای بابا دارین چی کار میکنین؟ روحام تو چرا اینقدر زنگ میزنی؟ حرفای تکراری گذشته هیچ فایده ای نداره. نه وقت منو هدر بده نه انرژی خودتو. خفه شو مؤمنه. قطع نمی‌کنی تا حرفم تموم بشه. من میخوام ببینمت. الان میام به سمت خونتون. هیچ بهونه‌ای هم قبول ندارم. فهمیدی؟ واقعا خیلی جالبه. اون نمیخواد تو رو ببینه ولی تو دیوونه اونی. تو هنوز از اون آدمای پایین شهری دست نکشیدی؟ دلم خیلی برات میسوزه. آدما رو ول کن دیگه. بی خیال شو روحام. بروش تو چرا بر نمیگردی خونه خودت؟ منظورم خونه خودته که به زندگی خودت برسی و اینقدر تو زندگی بقیه دخالت نکنی. खाली खाली अखियों में तू ही बसा था, मन्नत मुराद मेरी तू ही दुआ था। रिश्तों के मान सारे झूठी कहानियां होती ना आसान रब्बा याद भुलानियां। DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.